guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome to lesson 29 of 504 absolutely essential words in English with us, learn and enjoy. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 29 از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری زبان انگلیسی از مجموعه learn and enjoy با من سحر خوش اومدید. میخوایم با هم 12 کلمه جدید یاد بگیریم، پس حتما قلم دفتر کاغذتون آماده باشه برای اینکه نوت بردارید تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. ولی یادتون نره اول کانال ما رو سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1, toil. Toil. Toil means hard work or to work hard or move with difficulty. خب همونطور که میبینید کلمه toil معنی های مختلف داره. این کلمه هم به عنوان noun به کار رفته hard work کار سخت، هم به عنوان verb به کار رفته فعل هست to work hard یعنی سخت کار کردن، و معنی دیگه ای هم که داره move with difficulty به زحمت به سختی حرکت کردن. Let's take a look at the examples. Example A. The feeble old man toiled up the hill. خب feeble رو قبلا داشتیم به معنی ضعیف بود، یعنی پیرمرد ضعیف به زحمت از تپه بالا رفت. Example B. After years of toil, scientists disclosed that they had made progress in controlling the dreaded disease. خب dread رو داشتیم به معنی وحشتناک بود، disease یعنی بیماری، و disclosed رو هم قبلا خونده بودیم به معنی فاش کردن، آشکار کردن. معنی جمله این هست: بعد از سالها زحمت دانشمندان فاش کردند که در کنترل بیماری وحشتناک پیشرفت کردند. Example C. Despite all his toil, Fred never succeeded in reaching his goal. خب despite رو قبلا خونده بودیم، باز هم میبینید چقدر ما کلمات درس‌های قبل رو داریم و تکرار میشه دائما براتون. despite به معنی با وجود، علی رغم، و فاعل جمله چی هست؟ در بخش دوم اومده فرد، پس ما میاریم اول معنیش میکنیم. میگیم فرد با وجود تمام زحماتش هرگز در رسیدن به هدفش موفق نشد. Word number 2. Blunder. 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 The stress is at the beginning on the first syllable, means stupid mistake or to make a stupid mistake, stumble, say clumsily. خب باز هم کلمه blunder هم noun هست هم verb هست. stupid mistake به معنی اشتباه احمقانه. to make a stupid mistake یعنی مرتکب یک اشتباه احمقانه شدن. معنی بعدی stumble به معنی تلو تلو خوردن، و say clumsily یعنی با دست پاچگی چیزی رو گفتن، با دست پاچگی گفتن. Example A. The exhausted boy blundered through the woods. یعنی پسرک یا پسر خسته در میان جنگل تلو تلو میخورد. دوستان کلمه the woods رو داریم. wood به معنی چوب هست. اگر به عنوان جنس چیزی material بگیم uncountable هست، اما زمانی که این کلمه رو جمع میبندیم the woods means jungle, forest به معنی جنگل به کار میره. Example B. Bert's awkward apology could not make up for his serious blunder. awkward به معنی نامناسب و ناجور داشتیم، یعنی عذرخواهی نامناسب یا عذرخواهی ناجور برت نتوانست اشتباه جدیش را جبران کند. عذرخواهی نامناسب برت نتوانست اشتباه جدیش را جبران کند. Example C. The general's blunder forced his army to a rapid retreat. خب rapid به معنی fast, quick, سریع، retreat یعنی عقب نشینی. general هم که
یعنی ژنرال، یکی از حالا رتبه های ارتشی. اشتباه ژنرال سپاهش را مجبور به عقب نشینی سریع کرد. اشتباه ژنرال سپاهش را مجبور به عقب نشینی سریع کرد. Word number 3. Daze. Daze. Daze means confuse. Confuse. خب confuse به معنی گیج کردن هست. اگر بگیم I'm confused یعنی من گیج شدم، به شکل صفت اینجا به کار میره، ولی confuse خودش یعنی گیج کردن. Example A. The severity of the blow dazed the fighter and led to his defeat. The severity of the blow dazed the fighter and led to his defeat. خب severity یعنی شدت. معنی جمله این هست شدت ضربه جنگجو، مبارز، یا میتونیم حریف بگیم فایتر رو در این جمله، شدت ضربه حریف رو گیج کرد و منجر به شکست او شد. defeat به معنی شکست بود. led to. led is past tense of lead یعنی منجر شدن، نتیجه دادن به چیزی. Example B. When he ventured out of the house at night, the child was dazed by the noise and the lights. خب when he ventured, who is he? he اینجا برمیگرده به the child که فاعل جمله دوم هست، اما ما برای اینکه جمله‌مون واضح باشه و ابهام نداشته باشه the child رو اول معنی می‌کنیم. معنی جمله این هست وقتی که بچه جرأت کرد که شب از خانه بیرون رود یا بیرون برود، از سر و صدا و چراغ‌ها گیج شده بود. Example C. Dazed by the flashlight, Maria blundered down the steps. Dazed by the flashlight, Maria blundered down the steps. خب باز فاعل جمله ماریا هست، یعنی ماریا که از نور چراغ قوه گیج شده بود، تلو تلو خوران از پله ها پایین آمد. فلشلایت به معنی چراغ قوه هست. بریم با هم کلمه شماره 4. Word number 4. Mourn. Mourn. Mourn means grieve. Feel or show sorrow for. grieve به معنی قصه دار بودن، قصه فراوون هست، به شدت قصه خوردن. و feel or show sorrow for یعنی ابراز، نشان دادن احساس ناراحتی و اندوه برای چیزی، ابراز یا احساس اندوه کردن. Example A. Sandra did not cease to mourn for John Lennon. خب جان لنن یک خواننده معروف حالا قدیمی بود که فوت کرده و اینجا میگه ساندرا از عزاداری برای جان لنون دست بر نداشت. کلمه مورنینگ رو هم داریم، به معنی عزاداری به کار میره. به لحاظ تلفظ شبیه هم مورنینگی هست که معنی صبح میده، اما خب متفاوته دیگه، این کلمه فعل هست. Example B. The entire city mourned for the people lost in the calamity. The entire means all, everybody، به معنی کل. یعنی کل شهر برای افراد از بین رفته در آن فاجعه سوگواری کردند یا عزاداری کردند. calamity به معنی فاجعه بود. Example C. We need not mourn over trifles. trifle رو قبلا داشتیم، به معنی چیز جزئی، کوچیک و بی اهمیت بود. یعنی ما نباید بر سر مسائل جزئی یا بر سر مسائل کم اهمیت غمگین بشیم یا قصه بخوریم. دوستان دقت کنید، اینجا ما need not رو داریم. ممکنه بپرسید مگه نمیگیم چرا don't need یا چرا نگفتیم don't need. don't need یعنی نیازی نداریم. need not به این شکل هم به کار میره، یعنی خود need not میگیره، مثل یک modal verb عمل میکنه به معنی نباید. پس دقت کنید که وقتی که میگیم we need not، مثل اینه که بگیم we cannot یا بگیم we should not، خودش not میگیره، یه modal verb به حساب میاد و اینجا نباید معنیش کردیم. Word number 5. Subside. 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 The stress is on the second syllable. Subside means sink to a lower level or
grow less به معنی به سطح پایینتری فرو رفتن. sink یعنی فرو رفتن، در آب رفتن، یا grow less به معنی کمتر شدن. خب خود کلمه grow، فعل grow اگر که به تنهایی به کار بره to grow به معنی رشد کردن هست، بالیدن و رشد کردن. اما زمانی که ما grow رو کنار یه صفت به کار میبریم، مثلا میگیم the days are growing shorter، اینجا یعنی روزها دارن کوتاه‌تر میشن. یا اینجا میگیم grow less به معنی کمتر شدن. پس در این جور ترکیبا ما grow رو مثل get معنی میکنیم و شدن در واقع ترجمهش میکنیم. Example A. After the excessive rains stopped, the flood waters subsided. خب excessive به معنی سنگین و عظیم و بیش از حد. بعد از یا پس از توقف بارانهای سنگین، سیل فروکش کرد. The flood waters یعنی آب سیل، آبی که ناشی از سیل بود. دیگه نیازی نیست ما آب رو بگیم چون سیل خودش مفهوم آب رو داره. پس از توقف بارانهای سنگین، سیل فروکش کرد. Example B. The waves subsided when the winds ceased to blow. Ceased means stop یعنی متوقف شدن. معنی جمله: وقتی که وزش بادها متوقف شد، امواج فروکش کردن. wave به معنی موج هست، جمعش امواج یا موجها. Example C. Danny's anger subsided when the culprit apologized. Danny's anger subsided when the culprit apologized. خب apologize رو توی چند تا مثال قبل هم داشتیم، به معنی عذرخواهی کردن، معذرت خواهی کردن. culprit مجرم بود که باز همین رو داشتیم در درس‌های گذشته. یعنی زمانی که مجرم عذرخواهی کرد، خشم دنی فروکش کرد. Word number 6. maim. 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 cripple. disable. cause to lose an arm, leg or other part of the body. خب کلمه maim به معنی معلول کردن، cripple، ناتوان ساختن، disable، یا باعث از دست دادن دست یا پا یا عضو دیگه ای از بدن شدن هست. پس در هر حال این کلمه فعل هست. Example A. Auto accidents maim many persons each year. Auto is the short form for automobile. یعنی تصادفات اتومبیل یا همون تصادفات بگیم، تصادفات اتومبیل هر سال باعث معلولیت افراد زیادی می شود. Example B. Though he went through an awesome experience in the crash, Fred was not seriously maimed. باز هم فاعل جمله فرد هست که ما در ابتدای جمله معنیش میکنیم. یعنی با اینکه though اگرچه با اینکه فرد در تصادف تجربه وحشتناک رو گذروند، به طرز جدی معلول نشد. Example C. Car manufacturers insist that seat belts can prevent the maiming of passengers in the event of a crash. خب manufacturer به معنی تولید کننده هست. car manufacturers یعنی تولید کنندگان اتومبیل. insist اصرار دارن، روی این موضوع پافشاری میکنن که کمربندهای ایمنی، seat belts، کمربندهای ایمنی میتونن جلوگیری کنن از معلولیت مسافران یا سرنشینان، بگیم سرنشینان اتومبیل، در حوادث در تصادفات اتومبیل. یک بار دیگه جمله رو مرتب میچینیم و معنی میکنیم. تولید کنندگان اتومبیل اصرار دارند که در صورت تصادف in the event of crash کمربندهای ایمنی میتوانند از معلولیت یا معلول شدن مسافران یا سرنشینان جلوگیری کنند. خب کلمه شماره 7 رو با هم میبینیم. Word number 7. Comprehend. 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 The stress is on the last syllable, on H. Comprehend means understand. به معنی فهمیدن، درک کردن. حتما بخش reading comprehension رو دیدین. comprehension یعنی چی؟ یعنی درک متن، درک مطلب هست. پس comprehend درک کردن. Example A. If you can use a word correctly,
there is a good chance that you comprehend it. یعنی اگر بتونید از یک کلمه به درستی استفاده کنید به احتمال زیاد آن را میفهمید. There is a good chance نمیگیم شانس خوبی وجود دارد. این عبارت رو در واقع این عبارت رو به عنوان به احتمال زیاد معنی میکنیم. پس اگر بتوانید واژه ای را یا کلمه ای را درست به کار ببرید به احتمال زیاد آن را میفهمید. Example B. You need not be a pauper to comprehend fully what hunger is. Pauper به معنی فرد بدبخت و بیچاره میشد. یعنی نباید خیلی بدبخت باشید یا بیچاره باشید تا کاملا درک کنید که گرسنگی چیست. یا لازم نیست بیچاره باشید تا کاملا درک کنید گرسنگی چیست. Example C. My parents say that they cannot comprehend today's music. یعنی والدینم میگن که اونها نمیتونن موسیقی امروزی رو درک کنن یا بفهمن. در این جمله today's رو امروز معنی نمی کنیم. منظور از today's یعنی امروزه، موزیک امروزه، موزیک جدید. Word number 8. Kəmend. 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 O after C is pronounced as schwa, k, kəmend, and the stress is on the second syllable on M. Means praise. Hand over for safekeeping. خب معنی این کلمه praise به معنی ستودن، ستایش کردن. hand over for safekeeping یعنی تحویل دادن به کسی، تحویل کسی دادن برای محافظت بهتر. Example A. Everyone commended the mayor's thrifty suggestion. خب mayor شهردار هست. thrifty رو قبلا داشتیم، صرفه جویانه، مربوط به صرفه جویی میشد. یعنی همه پیشنهاد صرفه جویانه شهردار را ستودند یا ستایش کردند. Example B. Florence commended the baby to her aunt's care. فلورانس مراقبت بچه را به عمه‌اش واگذار کرد. Example C. The truth is that we all like to be commended for good work. خب the truth is that واقعیت این است که همه ما we all like همه ما دوست داریم برای کار خوب ستوده شویم یا مورد ستایش قرار بگیریم. Word number 9. Final. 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 A in the end of the word before L is pronounced as schwa. Final. Final نمیگیم. Final means coming last. Deciding. خب حتما همتون فاینال رو زیاد شنیدین. مسابقات فاینال به معنی نهایی، پایانی. یا فاینال اگزم ممکنه تو آموزشگاه شنیده باشید، میگن فاینال اگزم داریم، امتحان پایانی یا پایان ترم داریم. خب پس معنی فاینال چی هست؟ coming last یعنی چیزی که آخر از همه میاد که همون پایانی یا نهایی میشه. deciding یعنی تعیین کننده. Example A. The final week of the term is rapidly approaching. Rapidly is an adverb, means quickly. به معنی به سرعت. approaching هم یعنی نزدیک شدن. هفته پایانی ترم به سرعت نزدیک می شود. Example B. Jose was commended for his improvement in the final test. خب این اسم رو ببینید. J-O-S-E جوزه نخونید. این یه اسم مکزیکی هست. خوزه میگن ولی تو انگلیسی ما صدای خ نداریم. پس میخونن هوزه. و یک شهری هم هست به نام سن خوزه در ایالت کالیفرنیا. سن خوزه. پس سن خوزه تو متنای فارسی سن خوزه می نویسن ولی ما این رو میخونیم هوزه. Jose was commended for his improvement in the final test. یعنی حالا اگه بخوایم به فارسی ترجمه کنیم میگیم خوزه برای پیشرفت در امتحان نهاییش مورد ستایش قرار گرفت. Example C. The final censor of our actions is our conscience. The final censor of our actions is our own conscience. خب سنسور به معنی تشخیص بود. یک معنیش که سانسور و سانسورچی بود، یک معنیش هم تشخیص. اینجا یعنی تشخیص دهنده نهایی، the final censor. تشخیص دهنده نهایی اعمال ما
چیه؟ is our own conscience. وجدان ماست، یعنی وجدان ماست که تعیین میکنه. پس conscience به معنی وجدان به کار میره. بریم با هم کلمه شماره 10 رو مرور کنیم. Word number 10. Exempt. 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 The stress is on the second syllable. We don't have Z in this word, but as I mentioned before, when we have AX and after X we have another E, exempt, the stress comes on Z sound. Means make free from or freed from. خب کلمه exempt باز هم به معنی فعل هم به عنوان فعل به کار میره. make free from یعنی از چیزی آزاد کردن، رها کردن، یا میتونی بگی معاف کردن از چیزی. یا freed from که اینجا adjective به معنی مستثنا از، معاف از. Example A. Our school exempts bright pupils from final exams. یعنی مدرسه ما دانش آموزان باهوش رو از امتحانات نهایی معاف میکنه. خب اینجا چند تا کلمه داریم. یکی bright هست. bright یک معنیش روشن هست، اما در مورد اشخاص وقتی به کار میره این صفت به معنی باهوش، آدمی که ذهن باز و روشنی داره، که اینجا ما smart معنی کردیم. pupils means students. Example B. School property is exempt from most taxes. یعنی اموال مدرسه از بیشتر مالیات ها معاف است. Example C. Juvenile offenders are not exempt from punishment. خب juvenile رو قبلا داشتیم، یعنی جوان. متخلفین جوان یا متخلفین نوجوان از مجازات معاف نیستند. Word number 11. Vain. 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 Having too much pride in one's ability, look, etc. Or of no use. خب vain دو تا معنی داره. یکی به معنی کسی که به having too much pride یعنی غرور بیش از حد داشتن به توانایی یا ظاهر و چیزای دیگه. having too much pride به معنی غرور، مغرور بودن بیش از حد یا نازیدن به ظاهر و توانایی ها و چیزای دیگه. معنی بعدش of no use به معنی بیفایده، بی مصرف. of no use, useless. Example A. Josephine is quite vain about her beauty. خب ژوزفین نسبت به زیباییش کاملا مغرور است یا به زیبایی خود خیلی مینازد. Example B. To be perfectly frank, I do not see what she has to be vain about. خب frank یعنی صادق، یعنی to be perfectly frank یعنی اگر بخوام کاملا صادق باشم، میتونیم اینجوری هم بگیم راستش رو بخواید من نمیفهمم او چه چیزی داره که بهش مینازه، که بهش انقدر مغروره یا بهش انقدر مینازه. Example C. Brian made numerous vain attempts to reach the doctor by telephone. خب numerous means many, a lot of. برایان تلاش های بیهوده زیادی انجام داد تا با دکتر تماس تلفنی بگیرد، تماس تلفنی برقرار کند. And the last word of today's lesson is repetition. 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 The stress is on T, repeti, on the third syllable. Repetition means act of doing or saying again. یعنی عمل انجام دادن یا گفتن دوباره که در واقع repetition رو ما میتونیم همون تکرار معنی کنیم. And it's a noun of course. Example A. The repetition of new words in this book will help you to learn them. یعنی تکرار واژگان جدید این کتاب به شما کمک خواهد کرد که آنها رو یاد بگیرید. این یه توصیه خیلی خوب هست. Example B. Any repetition of such unruly behavior will be punished. Unruly به معنی سرکشانه، خلاف قانون بود.
یعنی هر گونه تکرار چنین رفتار سرکشانه‌ای منجر به مجازات می شود، منجر به کیفر می شود. And the last example. After a repetition of his costly mistake, Jerry was fired from his job. باز اینجا فاعل جمله جری هست که در بخش دوم آورده ولی ما میذاریمش اول جمله. جری بعد از تکرار اشتباه پرهزینش، costly به معنی پرهزینه، جری بعد از تکرار اشتباه پرهزینش از کارش اخراج شد. این هم از 12 کلمه امروز. بریم با هم سراغ کاربرد این کلمات در بخش words in use. The title of today's reading is Camp Safety. For years, a furniture salesman from Connecticut, Mitch Corman, has toiled ceaselessly for the passage of a youth summer camp safety bill. Why? Because his son David was drowned when his canoe overturned in the raging waters of the Penobscot River. The camp counselors leading the trip were inexperienced, had blundered into dangerous waters, and had no life jackets for the canoers. Mr. Corman was naturally dazed by the tragedy, but rather than merely mourn his loss and wait for the painful memory to subside, he began a campaign that took him on hundreds of journeys to speak to governors, senators, and congressmen. He had learned that 250,000 children are injured or maimed annually in camp accidents. It was hard for him to comprehend why we have laws that outlaw mistreatment of alligators, coyotes, birds, and bobcats, but we have no law to prevent disasters to children in summer camps. Wherever he went, Mr. Corman was commended for his effort, but he received only trifling support from the lawmakers. One bill requiring people to put on life preservers when they took to the water died in the final reading. Another such bill exempted private ponds and lakes, exactly the waters where most summer camps are located. Even a bill calling for a survey of camp safety conditions was at first defeated. Mr. Corman's struggle so far has been in vain, but he continues his battle to avoid a repetition of the accident that took his son's life. خب متن امروز رو هم با هم خوندیم. ترجمه متن رو میتونید در دیسکریپشن از ویدیو ببینید. در بخش پایانی تمرین داریم مطابق معمول. حتما این تمرین ها رو با استفاده از کلماتی که امروز یاد گرفتید حل کنید و جملات رو کامل کنید. خب دوستان عزیز، درس 29 هم به پایان رسید. امیدوارم از درس استفاده کرده باشید. تمرین و تکرار فراموش نشه. حتما تمرین ها رو حل کنید. پاسخ اونها رو در جلسه آینده میتونید ببینید. لطفا ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های انرژی بخش شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.